سرخط خبرهای مهم. دیدار پرزیدنت ها در خوجند. اوکراین روسیه را باز به جنایت جنگی متهم کرد و ادامه اعتراض ها به حمایت از نامزدی پرزیدنتی در ترکیه. روزتان بخیر باشد بیننده های عزیز، امیدوارم خوبید. شما برنامه نویدی بامدادی رو تماشا دارید که از استودیوی مرکزی شهر دوشنبه برایتان تقدیم می‌گردد. امروز دوشنبه 31 مارس. امروز در شهر خوجند نخستین نشست سه جانبه رئیس جمهورهای سه کشور همسایه تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان برگزار می شود. در نظر است که در این نشست امام علی رحمان، شوکت میرزیویف و صادر جباروف سازشنامه مشترک درباره پیوند نقطه‌های سرحدی دولتی بین تاجیکستان، قرقیزستان و ازبکستان را امضا کنند. دفتر مطبوعات رئیس جمهوری تاجیکستان خبر داد که امام علی رحمان روز 29 مارس برای شرکت در جشن نوروز و واخوری سه جانبه سران تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان به ولایت سوغد رفت. امسال چهاربینی اساسی جشن نوروز در شهر خوجند می‌گذرد و در آن امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان با همتایان خودش از قرقیزستان و ازبکستان اشتراک می‌کنند. ضمناً صادر جباروف رئیس جمهوری قرقیزستان صبح امروز با سفر رسمی و برای اشتراک در نخستین نشست سه جانبه وارد تاجیکستان گردید. او را در فرودگاه بین‌المللی شهر خوجند امام علی رحمان پرزیدنت تاجیکستان پیشواز گرفت. همکارم فرزان محمدی از شهر خوجند گزارش می‌دهد. صادر جباروف رئیس جمهوری قرقیزستان صبح 31 مارس وارد تاجیکستان شد. او را در فرودگاه بین‌المللی شهر خوجند امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان پیشواز گرفت. این اولین سفر رسمی پرزیدنت قرقیزستان بعد گشودن مرزها به جمهوری تاجیکستان است. 2 هفته پیش ضمن سفر امام علی رحمان به قرقیزستان در بیشکک سازشنامه مرزی و علامتگذاری سرحدی به تصویب رسیده بود. تاجیکستان و قرقیزستان بیش از 1000 کیلومتر سرحد دارند و تا امضای سازش بیش از نصف آنها مقام بحثی داشتند. نامعینی سرحد سالها سبب جنگ و خونریزی بود و در مناقشه سالهای 2021 2022 از دو طرف ده‌ها نفر کشته و زخمی شدند. در نخستین ملاقات امروزه هر دو راهبر سند مبادله تصدیقنامه‌های شرطنامه میان جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان درباره سرحد دولتی تاجیکستان و قرقیزستان، همچنین 2 سازشنامه بین حکومتی درباره تأمین دسترسی به ابیکت‌های خواجگی آب و انرژتیکی و درباره ساختمان و استفاده بری راه‌های ماشینگرد، آبادانی و استفاده چهارراه‌های ماشینگرد به تصویب رساندند. اینچنین بعد مبادله تصدیقنامه ها امام علی رحمان و صادر جباروف به طور فاصلوی خط انتقال برق 500 کیلووات داتکا سوغد را که در دایره تطبیق لایحه کسر 1000 ساخته شده است مورد استفاده قرار دادند. ضمن مذاکرات سران دو دولت وضع و دورنمای مناسبت‌های دو جانبه تاجیکستان و قرقیزستان را همه جانبه بررسی کرده اید به دایره وسیع مسائل مربوط به رشد و تحکیم مناسبت‌های نکو همسایگی دو کشور تبادل افکار نمودند. قرار است تا ظهر امروز شوکت میرزیویف پرزیدنت ازبکستان نیز وارد خوجند گردد. در نظر است امروز امام علی رحمان، صادر جباروف و شوکت میرزیویف در شهر خوجند ملاقات سه جانبه انجام دهند. امضای سازشنامه درباره نقطه مرزی تاجیکستان، قرقیزستان و ازبکستان یکی از موضوعهای اساسی این دیدار گفته می شود. همچنین سران سه کشور همسایه در تنتنه‌های عیدانه نوروز بین‌المللی و دیگر چهاربینی‌های مشترک در مرکز ولایت سوغد اشتراک خواهند کرد. به این خاطر در 6 شهر ولایت سوغد، بوستان و گلستان و خوجند راه‌های مرکزی بسته شده است و زیر چاره‌های شدید امنیتی قرار دارد. بازرسی دولتی اتومبیلی ولایت سوغد پیشتر اعلام کرده بود که در رابطه با سفر رهبران تاجیکستان، قرقیزستان و ازبکستان به شهر خوجند حرکت در راه‌های اساسی این شهر و اطراف آن در آخر ماه مارس منع می شود. فرزان محمدی، رادیو آزادی شهر خوجند. اوکراین روز 30 مارس روسیه را بار دیگر به جنایت جنگی متهم کرد. این اظهارات پس از آن صدا داد که هواپیماهای بی‌سرنشین روسیه شب 29 مارس به بیمارستان نظامی خارکوف حمله کرده به یک مرکز تجارتی، بناهای استقامتی و هدف‌های دیگر نیز ضربه زدند. در پی حمله ها کمش 2 نفر کشته شدند. ستاد کل ارتش اوکراین این حمله روسیه را برقصدانه نامید. 1 ساعت پیش از حمله به خارکوف رئیس جمهوری اوکراین ولادیمیر زلنسکی گفت کیف منتظر پاسخ شدید کشورهای غربی به حمله هواپیماهای بی‌سرنشین روسیه به قلمروش است.
زلنسکی شب 29 مارت گفت شریکان ما باید به طور واضح درک کنند که این ضربه ها نه فقط حمله به شهروندان اوکراین بلکه به تمام تلاش‌های بین‌المللی و محض دیپلماتی است که ما برای پایان دادن به جنگ استفاده میکنیم. مقامات اوکراین گفتند در حمله‌های شب 29 مارت در سراسر این کشور همچنین 26 تن دیگر زخمی شدند. و حالا گزارش دوریم از ناحیه وسه. در اینجا ساحل بندی دریای یوقسو ادامه دارد که از جانب حکومت انجام داده می شود. تنها از سیلاب رودخانه یوقسو سال گذشته 61 خانه آسیب و ضرر دید. ساکنان میگویند ساحل بندی سرسری و نادرست هر سال سبب تکرار فلاکت می شود. حالا مقامات میگویند که تمام تلاش را دارند تا ساحل ها مستحکم باشند و مردم آرام خوابند. ادامه موضوع در گزارش محمود جان رحمتزاده. ساحل بندی دریای یوقسو در ناحیه وسه حکومت آن را انجام می‌دهد. مهمه سال 2024 رودخانه از همین جا از ساحل بیرون شد و دهه کوچه‌باغ را زیر آب کرد. باران‌های پی در پی امسال هم سطح آب یوقسو را بالا برده اند. از بیم تکرار سیل مقامات اینجا را 24 ساعت در شبانه روز نظارت می‌کنند. ما در همین جا نوبندو تشکیل کردیم. اینا تخت سنگ‌های بتونی ریخته استیم. انا برای ساحل محکم کردن ما تکنیکو کار کردیم در اینجا در درون دریا را تازه کردیم. در اینجا باید 2500 متر منطقه های خوفناک ساحل بندی شود. در روز اخیر تقریبا نیم کیلومتر را مستحکم کرده اند. برای تغییر مجرای آب ده ها سدی محافظتی گذاشته اند. سال گذشته محض از همین موضع با 61 خودجگی تاثیر سیل رسیده بود. کارهای ساحل بندی و برداشتن سده محافظتی آغاز و ادامه دارد. توسط دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان محصولات ساختمانی به ناحیه دسترس شدند و تخت سنگ‌های آهن و بتونی در این موضع آماده شده. در همین فصل باران و سیل در تاجیکستان و اینجا هم زیاد می شود. منطقه کلاب یکی از مناطق آسیب پذیر در برابر این فلاکت‌های طبیعی است و هر سال ضرر می بیند. تنها از سیلاب رودخانه یوقسو سال گذشته 61 خانه آسیب و ضرر دید. ساکنان میگویند ساحل بندی سرسری و نادرست هر سال سبب تکرار فلاکت می شود. حالا مقامات میگویند که تمام تلاش را دارند ساحل ها مستحکم باشند و مردم آرام خوابند. اما باران و سیل نشان میدهد که تا کجا مقامات به قولشان وفا کرده اند. در حالی که حکومت رجب طیب اردوغان در ترکیه برای سرکوب اعتراضگران تلاش دارد، مردم روز 29 مارت نیز با پشتیبانی از اکرم اماموغلو شهرداری بازداشت شده استانبول و نامزد به مقام پرزیدنتی در انتخابات سال 2028 به کوچه ها برآمدند. با گزارش خبرگزاری ریترز از آغاز اعتراض ها در ترکیه تقریبا 2000 کس دستگیر شدند. اکرم اماموغلو شهردار 54 ساله استانبول 2 هفته قبل بازداشت شد. مقامات ترکیه او را به تشکیل و مدیریت سازمان جنایی، گرفتن رشوه و تمجیدی گمانزد می‌دانند، اما خودش همه اتهام‌ها را رد کرده است. در گردهمایی روز شنبه نامه اکرم اماموغلو به اعتراضگران خوانده شد که در آن گفته شده است آنها می‌توانند مرا در زندان نگاه دارند و به دادگاه کشند، اما ملت نشان داد که همه دام‌ها و تفتی‌ها را از بین می‌برد. بازداشت اکرم اماموغلو یک اقدام سیاسی برای بیرون کردن او از سبقت انتخابات پرزیدنتی ارزیابی می شود. بعضی از نظرسنجی ها نشان می دهند که اماموغلو از اردوغان معروف تر است. رجب طیب اردوغان 2 دفعه پرزیدنت ترکیه انتخاب شده است و پیش از آن سروزیر این کشور بود. اگر او می خواهد که دیگر بار در انتخابات پرزیدنتی نامزد شود، یا باید انتخابات پیش از مهلت گذراند و یا قانون اساسی را تغییر دهد. چون همیشه در بخش یک روز تاریخ از مهمترین تحولات تاریخی برای روز 31 مارت خبر می دهیم. солҳои 1930 дар водии вахши тоҷикистон баробар бо шурӯи кишти пахта истгоҳҳои илмию озмоишии захирагоҳи донаҳои пахта ташкил шуд. иттиҳоди шӯравӣ ки таҳти таҳримҳои ғарб қарор дошту воридоти пахта аз хориҷа ба шиддат кам шуд, қарор кард ки минтақаи осиёи марказӣ ва озарбойҷонро ба макони асосӣ
кишти пахтаи иттиҳоди шӯравӣ табдил медиҳад. тоҷикистон корҳои кор кард ва истеҳсоли донаҳои серҳосили пахтаро ба роҳ монд, ки солҳои баъдӣ барои пайдо шудани навъҳои зиёди босифати пахтаи маҳиннах мусоидат кард. 31 марти соли 1975 дар ҳудуди ноҳияи турсунзодаи ҳаммарз бо узбекистон корхонаи истеҳсоли алюминий таъсис шуд, ки имрӯз ҳам ин маҳсулоти муҳими стратегии кишварро тавлид мекунад. соли 2018 дар ин корхона 98 000 тонна алюминий истеҳсол шудааст, ки асосан ба хориҷа содир мешавад. корхонаи истеҳсолӣ солҳои истиқлолият бо сабаби ношаффоф будани бахши даромаду сарфу харҷаш эҳтимоли мансуб буданаш ба доираҳои ҳоким мавриди интиқод мебошад. 31 марти соли 1960 дар ҷашнвораи байналмилалии синамои осиёву африқо, ки дар пойтахти миср шаҳри қоҳира баргузор шуд, филми сохтаи тоҷикфилм қисмати шоир барандаи ҷойи аввал гардид. зиндагиву корнома ва фоҷиаи зиндагии абу абдуллоҳи рӯдакӣ дар қарни нӯ дар меҳвари ин қиссаи коргардон Барис Кимёгаров қарор дорад. ҷоизаи қоҳира аз баландтарин мукофотҳои филми тоҷик дар давраи шӯравӣ ба ҳисоб меравад. субҳи имрӯз 1000 рубли русӣ ба 129 сомонӣ баробар шудааст. бонки миллӣ ҳамчунин 100 евро ба 1174 сомонӣ ва 100 долларро 1090 сомонӣ муқаррар кардааст. бинандагони азиз, шумо навиди бомнодиро тамошо кардед. агар назару пешниҳоде доред бароямон нависед. то фардо дар ҳамин вақту соат хайр.